این شگفتی نداره که شما میبینی دولت چین اومده به دستور داده که کسی نره و کسی نیاد. این حرف معقولی است، چون که ویروس میشناسن، علت میشناسن. ولیکن در قرون گذشته این شگفتی نداره، این تعجب نداره. اما اگر یکی در 1400 سال پیش همین حرف رو زده باشه تعجب داره. حتی در قرن 13 هم وقتی وبا اومده بود تو اروپا و خیلی وبای سیاه میگن، حالا قرنش دقیقا یادم نیست، وبای سیاه میگه بود و همه مردم میمردن، پاپ که بزرگترین مقام مذهبی مسیحی هاست، دستور داده بود که همه یهودی ها رو بکشن. میگو این یهودی ها چی میکنن؟ آبار کثیف میکنن و اینا باعث میشن که ما بمیریم. شاید 1 میلیون یهودی رو کشتن، همین اروپایی ها، همین پاپ. اگه ما بودیم چی کار میکردن؟ تا حالا ما رو ول نمیکردن، چون که نمیدونست علتش چیه. ویروس نمیشناختن. پاپ تازه توی قرنهای تازگی شده، 1400 سال پیش پیامبر ما که نمیشناخته. اما دقیقاً حدیثشی که ببینی همین دستوری میده که امروز دستور چین، دولت چین به کار برده. نه ویروس میشناخته، نه میکروب میشناخته، ولیکن دستورش ببینی چقدر عجیبه. و این در بخاری است. حضرت اسامه بن زید النبی صلی الله علیه و آله و سلم انه قال، از پیغمبر نقل میکنه که ایشون فرمودن اذا سمعتم بالطاعون به عرض فلا تدخلوها، اگر شنیدی در یک سرزمینی طاعون اومده دیگه نرید اونجا. مثل که الان در چین اومده، دستور پیغمبر است که وارد چین نشید. و اذا وقع به عرض و انتم بها فلا تخرجوا منها، و اگر در زمینی بودید، مثل که الان دانشجوهایی که تو چین هستن و در اونجا عرضم به حضور شما وبا آمد، طاعون آمد، همین ویروس کرونا آمد، شما درش هستید، ازش خارج نشید. حدیث بخاری است. خوب نگاه کنید، دقیقا همین کاری که الان دولت چین کرده، نمیذاره کسی داخل بشه، نمیذاره کسی خارج بشه. اما اینجا مسئلتون، سوالی ما داریم، آقا کسی که سالمه چرا خارج نشه؟ گفتم به همون دلیل، به همون دلیل. خیلی خوب، تا اینجا هم توجه کنید، من سالم نیستم ولی احتمال داره که سالم باشم. اگه باشم تازه خطر بیشتر میشه، با این کشور کافره هست، من مسلمانم، بذار بیام بیرون. میای بیرون کجا میری؟ باید بری پیش مسلمان ها دیگه، نمیتونی تو کوه بشینی، غذا میخوای، امکانات میخوای. خب مسلمان هم از تو میگیرن، غیر مسلمان ها شهرهای دیگه میگیرن. لذا از اون بهتر است که بهترین راه حل همینه که ارتش چین انجام داده. ولی ارتش چین این رو به تجربه بعد از 1400 سال فهمیده. به ما این لقمه آماده رو پیامبر ما 1400 سال پیش به ما گفته. خب این معجزه نیست، این چیه؟ یکی برای من توضیح بده آقای ناباور، آقای ملحد، برای من بگو که این حدیث تو بخاری و یکی دوتا هم نیست این حدیث ها، یعنی در صحیح بودن شکی نیست، در مسلم هم هست. هزار ما که امروز ننوشتیم این کتابو که 1440 سال پیش این حدیث گفته شده. پس معلومه که میدونسته کسی که این اسلام رو نازل کرده به ما، قرآن رو نازل کرده به ما، پیامبر که خودشون نمیدونستن که حدیث های پیامبر که تعلیم جبرئیله، جبرئیلشون رو تعلیم داده، میتونسته که میکروبی هست، ویروسی هست، ممکنه انتقال پیدا کنه، ممکنه اصلا مشخص نشه. دقیقا چیزی که امروز چینی ها فهمیدن. حالا فرض کنین در چین نه، همین وبا در یک کشور آفریقایی که مثلا حالا که آفریقایی ها پیشرفته شدن، حالا فرض کنین یک کشوری از یا منطقه ای از جنگلی مثلا در وسط آمازون و با بیاد، مردم این حرفا رو نمیفهمه، میره میاد، نمیدونه چی اومد، میگه مرض بود، خدا آورد ما رو کشت، برد رفت فلان. نمیدونه که آخه آدم نمیدونه، گفتم تا 2-3 قرن پیشم نمیدونستن که پاپ رفته 1 میلیون یهودی رو کشته، میگه شما توطئه کردید میخواهید مسیحا رو تمام کنید، چون تو اروپا طاعون سیاه اومده بود.